به نام خدا. داستان نحوی و کشتیبان از مثنوی معنوی مولانا، دفتر اول. شخصی که علم نحو را به خوبی می‌دانست در کشتی نشسته بود. او که بسیار خودستا بود از کشتیبان پرسید: تو چیزی از علم نحو می‌دانی؟ کشتیبان پاسخ داد: نه. نحوی خودپرست با غرور گفت: پس نصف عمرت بر فناست. کشتیبان از این سخن تند و تیز سخت آزرده شد، اما به روی خود نیاورد و جوابی نداد. چیزی نگذشت که طوفان کشتی را در گردابی انداخت. در چنین حالی کشتیبان از آن مرد خودبین پرسید: تو شنا کردن بلدی؟ نحوی پاسخ داد: نه. کشتیبان هم فوراً گفت: پس تمام عمرت بر فناست، چون ما در گرداب افتاده ایم و کشتی در حال غرق شدن است. آن یکی نحوی به کشتی در نشست، رو به کشتیبان نهاد آن خودپرست. گفت: هیچ از نحو خواندی؟ گفت: لا. گفت: نیم عمر تو شد در فنا. دل شکسته گشت کشتیبان ز تاب، لیک آن دم کرد خامش از جواب. باد کشتی را به گردابی فکند، گفت کشتیبان بدان نحوی بلند: هیچ دانی آشنا کردن بگو. گفت: نی ای خوش جواب خوب رو. گفت: کل عمرت ای نحوی فناست، زانکه کشتی غرق این گرداب هاست. محو می باید نه نحو اینجا بدان، گر تو محوی بی خطر در آب ران. آب دریا مرده را بر سر نهد، ور بود زنده ز دریا کی رهد. این داستان تقریباً در پایان داستان بلند مرد اعرابی و خلیفه آمده. آنجا که مرد اعرابی سبوی آب را به دربان قصر خلیفه داد و آنان آن آب شور و تلخ را به گرمی و با روی خوش پذیرفتند و به خلیفه رساندند. چرا خدمتگزاران آن پادشاه این چنین مهربان بودند؟ زیرا که سرور و خلیفه که شاهنشاه جان و بیوطن است این گونه بود. این کدام پادشاه است که صاحب جان ما و بیوطن است؟ تردیدی نیست که منظور خداست. مولوی اینجا میگوید: هر مستخدم و یا شاگرد و طلبه‌ای همان خلق و خویی را میگیرد که ارباب و یا استادش ارائه میدهد. و بعد بسیاری از تخصصهای مربوط به عصر خود را ذکر میکند و میگوید: هر شاگرد و محصلی در هر رشته از علوم به همان رشته دلبستگی پیدا میکند و آن را بهترین میداند. پیش استاد اصولی هم اصول، خواند آن شاگرد چست با حصول. پیش استاد فقیه آن فقه خوان، فقه خواند نی اصول اندر بیان. باز استادی که او نحوی بود، جان شاگردش از او نحوی شود. باز استادی که او محو ره است، جان شاگردش از او محو شه است. و سرانجام حرف دل خود را در یک بیت این گونه بیان می کند: زین همه انواع دانش روز مرگ، دانش فقر است ساز راه و برگ. اگر همه دانش‌های این جهان را بدانی ولی فروتنی ذاتی نداشته باشی، هیچگاه کار خدایی نکرده ای. تنها دانش فقر است که میتواند در آخرت به دادت برسد. علمی که کبر و غرور و خودبینی در انسان پدید آورد جاهل پرور است. مولوی برای اینکه این بحث را بهتر شرح دهد در اینجا داستان نحوی و کشتیبان را نقل می کند. در این داستان مولوی با طنز گزنده‌ای عالمان خودبین و متکبر را تازیانه می زند. عالمی را می بینیم که به حد وسواس در زمینه اعراب لغت دقت دارد و علم را وسیله خودنمایی و برتری طلبی خود قرار داده. مولوی در مثنوی اغلب این گونه عالمان را به سخره می گیرد و به آنها می تازد.
اما این موضوع نباید سوء تفاهمی پدید آورد که مولوی با علم و دانش مخالف است. به هیچ وجه اینطور نیست. او علم را یکی از عالی ترین فضایل انسانی می داند. خاتم ملک سلیمان است علم، جمله عالم صورت و جان است علم. آدمی را زین هنر بیچاره گشت، خلق دریاها و خلق کوه و دشت. زو پلنگ و شیر ترسان همچو موش، زو نهنگ بحر در صفرا و جوش. زو پری و دیو ساحل ها گرفت، هر یکی در جای پنهان جا گرفت. می‌بینید که علم نزد مولانا تا چه حد ارزشمند است. مولوی دانشمندانی را که هدفشان به طور اعم سعادت انسان است می‌ستاید و آنها را اهل دل می‌نامد، اما دانشمندانی را سرزنش می‌کند که از علم به جای تعالی و تکامل انسان‌های دیگر برای پروراندن من خود بهره می‌گیرند. نام این دسته از دانشمندان را اهل تن گذارده است. علم‌های اهل دل حمالشان، علم‌های اهل تن احمالشان. علم چون بر دل زند یاری شود، علم چون بر تن زند باری شود. این قبیل علما به جای این خودستایی ها اگر خود را وقف خلایق کنند و در حقیقت محو حضرت حق شوند به سعادت ابدی خواهند رسید. این است که میگویند محو میباید نه نحو اینجا بدان، گر تو محوی بی خطر در آب ران. آب دریا مرده را بر سر نهد، ور بود زنده ز دریا کی رهد. چون بمردی تو ز اوصاف بشر، بحر اسرارت نهد بر فرق سر.